به خطر افتادن و مفهوم قربانی شدن و باید بیاین از من بپرسین، چون دارم تجربهشون میکنم. آره درسته، واقعا تجربه داشتن، گذشته داشتن، قربانی شدن. من که این چیزا رو نمیفهمم، مگه نه؟ من این چیزا رو نمیدونم مامان، فقط اینو میدونم که اون فروخ خانم اومده و وقتی که اون بیاد زندگی واسه من جهنم میشه و هیچکی به حرفم گوش نمیده و زندگی تو اون خونه خیلی سخت میشه. ببین، وقتی پدر و مادر نباشن خواهر بزرگتر میشه پدر و مادر. فروح یه دختر باهوش و زرنگه، تمام مسئولیتاشو داره به خوبی انجام میده. خیلی دختر محترم و عاقلیه. آره کاملا، همه خوبن و همه عاقل و نجیب و شریفن، فقط من نیستم.